بالاخره کنامی نسخه بازسازی شده سایلنت هیل 2 رو منتشر کرد. سایلنت هیل 2 که نسخه اوریجینالش شاهکاری بود که سبک جدیدی رو در ژانر وحشت و داستان سرایی روانشناسانه در قالب یه بازی ویدیویی معرفی کرد. واسه همین خیلی از طرفدارا منتظر نسخه ریمیک بازی بودن تا بعد از انتظاری نسبتاً طولانی دوباره به خیابونای مه گرفته سایلنت هیل برگردن. تو این ویدیو می‌خوایم نسخه ریمیک بازی رو به دقت بررسی کنیم، تفاوت‌ها و شباهت‌های بازی رو با نسخه اوریجینال نشون بدیم و ببینیم که آیا نسخه ریمیک بازی تونسته از اعتبار نام سایلنت هیل 2 دفاع کنه یا نه. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با بررسی بازی سایلنت هیل 2 ریمیک. سایلنت هیل یکی از اولین بازی‌هایی بود که در ژانر وحشت محیطی تقریباً پهناور در اختیار پلیر قرار میداد تا به جستجو و کاوش درونش بپردازه. زیبایی خیره کننده محیطی بازی همونطور که گفتیم در نسخه ریمیک به قدری خوبه که بازیکن رو به راحتی در وهم مه‌آلود درونیش غرق میکنه و موفق میشه که یه تجربه غوطه‌ور کننده بسازه، به طوری که در بسیاری از مواقع دلتون میخواد فقط وایسین و به محیط اطراف خیره بشین. این ویژگی برای بازیکنایی که نسخه اوریجینال رو تجربه کردن حتی دوچندانه و رنگ و بوی نوستالژیک به خودش میگیره. سایلنت هیل 2 ریمیک با تکیه بر قدرت گرافیکی آنریل انجین 5 و خلاقیت تیم توسعه دهنده بلوبر تیم تونسته دنیای تاریک و وهم‌آلود سایلنت هیل 2 رو با جزئیات و کیفیتی بی‌نظیر بازآفرینی کنه. نورپردازی دینامیک و استفاده هوشمندانه از سایه‌ها و مه به خلق فضایی وهم‌آور و ترسناک کمک زیادی کرده. بازی با تغییر در شدت نور و ایجاد کنتراست‌های شدید حس ناامنی و گمشدگی رو در بازیکن تقویت میکنه. طراحی دقیق بافت‌ها و مدل‌های سه‌بعدی به همراه استفاده از تکنیک‌های پیشرفته نورپردازی باعث شده تا محیط‌های بازی با جزئیاتی باور نکردنی به تصویر کشیده بشن. بازیکن در این محیط مبهم و تاریک مدام با احساس عدم اطمینان و ترس از ناشناخته‌ها دست و پنجه نرم میکنه. تیم توسعه دهنده بلوبر تیم با درک عمیق از جو و فضای سری سایلنت هیل و تبادل نظر با سازنده‌های نسخه اوریجینال بازی مثل ماساهیرو ایتو و آکیرا یاماوکا موفق شده حس و حال و هوای نسخه اوریجینال رو در نسخه ریمیک حفظ و حتی تقویت کنه. پازل ها و معماها در نسخه ریمیک شکل و شمایل پازل های اوریجینال رو حفظ کردن و به طور همزمان فیچرها و جنبه های بیشتری بهشون اضافه کردن و حتی پازل های کاملا جدیدی هم به بازی اضافه شده که با الهام از پازل های جهان سایلنت هیل طراحی شدن. با توجه به سابقه استودیوی بلوبر در توسعه بازی هایی که آنچنان گیم پلی محور نبودن، خیلی اصلا انتظار نداشتن که بازی در زمینه گیم پلی مبارزه آنچنان چنگی به دل بزنه، ولی به طرز غافلگیر کننده ای گیم پلی اکشن و مبارزه بازی خوب و راضی کننده طراحی شده و حتی تنه به تنه آثار موفقی مثل رزیدنت ایول 2 ریمیک میزنه. با اینکه انتخاب‌های زیادی در زمینه سلاح‌های میله یا سرد در اختیار ندارین و تقریبا این بازیه که به شما میگه باید از چه سلاح سردی استفاده کنین، ضربه زدن به دشمنا و جا خالی دادن از حملاتشون که هر کدوم سبک و سیاق خودشونو دارن کاملا نیاز به استراتژی و حفظ تمرکز داره و اینطور نیست که فقط با چوب و بیمه‌ها ضربه بزنین و انتظار داشته باشین به راحتی بتونین شکستشون بدین. طراحی اسلحه ها و از بین بردن دشمنا بسیار راضی کننده و لذت بخش طراحی شده. برخلاف سلاح‌های سرد چندین سلاح گرم در طول بازی به دست میارین و ترکیب استفاده از اسلحه و سلاح سرد و تعیین چگونگی ضربه زدن با هر دوی این سلاح‌ها از قسمت‌های لذت بخش گیم پلی بازی به حساب میاد. نکته قابل توجه دیگه اینه که هوش مصنوعی دشمنای بازی به شکل فوق‌العاده‌ای بالاست و باید در طول بازی هر لحظه انتظار یک غافلگیری یا حرکت جدید رو ازشون داشته باشین. این هوش مصنوعی بالا نه تنها جلوی تکراری شدن مبارزات بازی رو گرفته، بلکه هرچی جلوتر میریم باعث لذت بخشتر شدن تجربه بازی میشه. به طور مشخص هوش مصنوعی انمی هایی که شبیه مانکن هستن بسیار بالاست، به طوری که میتونن با قایم شدن در گوشه گوشه اتاق‌های مختلف درست اون لحظه‌ای که اصلا فکرشو نمی‌کنین غافلگیرتون کنن که این باعث به وجود اومدن موقعیت‌های ترسناک ناگهانی یا اصطلاحاً جامپ اسکرهای متعددی در طول بازی میشه. Oh my God! ماساهیرو ایتو خالق بسیاری از موجودات نمادین و کابوسوار سایلنت هیل 2 با طراحی مجدد کله هرمی برای نسخه ریمیک سایلنت هیل 2 بار دیگه نشون داده که چرا یکی از بزرگترین طراحهای هیولا در صنعت بازی‌های ویدیویی. کله هرمی به عنوان یکی از نمادین‌ترین شخصیت‌های سایلنت هیل جایگاه ویژه‌ای در دل طرفدارا داره. طراحی مجدد این شخصیت هم فرصتی برای ایجاد یک تصویر تازه و بروز از این هیولا بود و هم البته یه ریسک بزرگ، چرا که ممکن بود به هویت
اصلی شخصیت آسیب برسونه، اما ایتو با حفظ فرم کلی و عناصر اصلی طراحی کله هرمی هویت اصلی این شخصیت رو حفظ کرده. سر هرمی شکل، قمه بزرگ و قامت بلندش همچنان عناصر مشخصه اون هستند. ایتو با استفاده از تکنولوژی‌های مدرن تونسته جزئیات بیشتری رو به طراحی کله هرمی اضافه کنه و اون رو به یه موجود ترسناکتر و واقعی‌تر تبدیل کنه. مثلا کیسه‌ای که از پشت سر هرمی شکل پیرامید تو نسخه ریمیک بیرون زده یکی از ویژگی‌های اضافه شده به طراحی این موجوده. از نقاط بهبود یافته بازی در نسخه ریمیک طراحی باس فایت های بازیه. بعضی از باس فایت های ویژه بازی و محیطی که باید توشون مبارزه کنین در خدمت روایت داستان طراحی شدن و جزئیات بسیار زیادی بهشون اضافه شده که از این نگاه عمق بیشتری به روایت داستان بازی اضافه کردن. داستان بازی سایلنت هیل 2 یکی از بهترین داستان‌هایی که در طول تاریخ ویدیو گیم روایت شده. داستانی که به زیبایی با استفاده از ژانر وحشت به لایه‌های درونی و روانی کاراکترهای بازی نفوذ میکنه و موفق میشه روایتی نمادین از درد، عشق و پشیمانی‌های انسان رو به تصویر بکشه. روایتی تراژیک که فقط در بستر مدیوم ویدیو گیم شدنیه. میشه گفت بهترین قسمت نسخه ریمیک بازسازی کاملا وفادارانه داستان بازی اورجینال و حتی ارتقای اون به سطوحی بالاتره. از اونجایی که داستان بازی یه داستان روانشناسانه و درونیه، حالات چهره شخصیت‌ها خیلی در روایت و پیشبرد قصه تاثیرگذاره. اینجاست که باید به عملکرد بسیار خوب بازیگرای بازی بپردازیم. تقریبا میشه گفت تمام بازیگرای سایلنت هیل 2 ریمیک موفق شدن یکی از بهترین عملکردها رو در زمینه بازیگری و صداپیشگی به نمایش بذارن. اونا با اجراهای درخشانشون عمق روانی شخصیت‌ها رو به خوبی نشون دادن و به مخاطب این امکان رو دادن تا با اون شخصیت‌ها همزاد پنداری کنن. مثلا جیمز ساندرلند که شخصیت اصلی بازیه توسط لوک رابرتس بازی شده. اون موفق شده نقش جیمز رو که یه انسان درگیر افسردگی به زیبایی بازی کنه. کارگردانی کاتسین های سینمایی نسخه ریمیک از نقاط قابل توجه بازیه. در بازسازی سعی شده شاکله و دکوپاژ کاتسین های نسخه اورجینال حفظ و جنبه های سینمایی تری بهش اضافه بشه. آکیرا یاماوکا یه بار دیگه با موسیقی متن بی‌نظیرش در سایلنت هیل 2 ریمیک روح تاریک و وهم‌انگیز این سری رو زنده کرده. موسیقی اون مثل یه شخصیت مکمل به شدت روی جو سنگین و اضطراب‌آور بازی تاثیرگذاره. ملودی‌های آشنا و خاطر انگیز نسخه اصلی با نوآوری و ظرافت خاصی دوباره تنظیم شدن و به خوبی با فضای جدید بازی همخونی پیدا کردند. یاماوکا به خوبی تونسته با استفاده از ابزارهای صوتی مدرن حس وحشت و دلهره رو در اعماق وجود بازیکن به جوشش در بیاره. موسیقی اون نه تنها مکمل گیم پلی بازیه، بلکه به عنوان یه عنصر روایتگر قوی عمل میکنه و به عمق بخشیدن به داستان و شخصیت‌ها کمک زیادی میکنه. موسیقی متن سایلنت هیل 2 ریمیک جایگاه بالای آکیرا یاماوکا رو در دنیای موسیقی بازی‌های ویدیویی نشون میده. نسخه ریمیک در توجه به جزئیات بسیار خوب عمل کرده و نه تنها تمامی خیابون‌ها، ساختمان‌ها و فضاهای مبهم و مه گرفته شهر سایلنت هیل رو به بهترین شکل ممکن و حتی اعجازگونه بازسازی کرده، بلکه در حرکتی تحسین برانگیز برای ادای احترام به نسخه اصلی، قسمت‌هایی از نسخه اصلی که تغییر داده شده رو به صورت نمادین در بازی گنجونده. اگرچه سایلنت هیل 2 ریمیک از نظر گرافیکی و طراحی محیطی و گیم پلی بسیار موفقه، اما خشک بودن بعضی از انیمیشن ها در بعضی قسمت ها میتونه تو ذوق بزنه. با این حال این مسئله لزوما به این معنی نیست که این مشکلات کلیت بازی رو تحت تاثیر قرار داده، بلکه کاملا برعکس. بازی به قدری در زمینه ارتقای گرافیکی و محیطی و داستانی عالی عمل کرده که میشه به راحتی و با چشمی خطاپوش از ایراداتی اینچنینی گذشت. سایلنت هیل 2 ریمیک موفق شده مجموعه سایلنت هیل رو که رفته رفته داشت در فضای مه گرفته خودش محو میشد دوباره زنده کنه و بازیکنای نسل‌های جدیدتر رو که هیچ شناختی از این مجموعه ندارن با این بازی آشنا کنه و حتی راه رو برای بازسازی‌های بعدی سری سایلنت هیل باز. به نظر شما نسخه بعدی سایلنت هیل که قرار ریمیک بشه کدوم نسخه است؟ از نگاه‌های عجیب نمسیس به جیل تا فیلم‌های شبیه به ترمیناتور و تاپگان که تو سینماهای راکون سیتی اکران شدن. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 20 فکت جالب درباره بازی رزیدنت ایول 3 ریمیک. بعد از فرار از آپارتمان جیل، کانتینری که نمسیس رو به شهر انداخت رو میشه نزدیکای ابتدای بازی پیدا و بررسی کرد.